عرف که میگن در موضوعات عرف عامه، لازم نه حتی مسلمان باشه. شارع فرموده است قطع رحم حرامه، اما نگفته قطع رحم یعنی چی. هر چی که قطع رحم باشه، حتی غیر مسلمان اینو میگه قطع رحم، حتی مسلمان میگه قطع رحم، یعنی موضوعات احکام. شارع گفته قطع رحم این موضوعه، حرام حکمه. حکم ما باید از شرع بگیریم، یا قرآن کریم یا عترت طاهره بعد از پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله. اما موضوعات نه، از عرف گرفته میشه. لازم نه عرف متشرعه باشه. در سیره عرف متشرع است، اما در امور عامه حتی عرف کفار، یعنی کیو میگن قطع رحم کرده، حتی اگه کفار میگن این قطع رحمه، این میشه حرام.